ساکنان دهه بلندکوه ورخ نوروز را در یک جایگی با مهمانان سرشمار در موضع خوشمنظره دهه مرکز فرهنگی شیرین استقبال نمودند. در اینجا به افتخار جشن جمشیدی نمایش محصول دستان هنرمندان خلقی، پزندگان و قنادان ماهر، دسترنج طالب علمان مؤسسه های تعلیمی دهه و خیمه های نوروزی و دسترخوان های عیدانه آراسته شدند. قابل ذکر است که در دهه ورخ با نشان دستگیری از دعوت اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان عاید به شرکت فعالانه در آبادانی محل زیست در دوره از نوروز تا نوروز یک قطار انشاءات‌های مهمی دارای اهمیت اقتصادی و اجتماعی مورد استفاده قرار داده شدند. در نوروزگاه ورخ معاون اول رئیس شهر پرویز فیض‌الله زاده و نماینده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت ددخان ایگمزاد حاضرین را با فرارسی بهار نو و نوروز عالم افروز صدقاً شاد باش گفته تمنای آن را کردند که بگذار سال نو اجدادی نور را بر ظلمات، نیکی را بر بدی، عدالت را بر جهالت، زیبایی را بر زشتی، آبادی را بر خرابی و دوستی را بر دشمنی پیروز گرداند. جشن نوروز یکی از جشن‌های باستانی و تاریخی ملت تاجیک است. آمدن نوروز را مردم تاجیک همیشه با شادمانی پیشواز می گرفتند. امروزها در سرزمین تاجیکان نوروز دلافروز باز قدم‌های خود را نهاده ایستاده است. مردم سربلند ورخ به نوروز دلافروز خیلی پیشتر آمادگی میگیرند و همیشه نوروز را با یک شکوه و شهامت تجلیل می نمایند. هر کس که نوروز را با خوشنودی، با لبخندی و با دل گشاد پیشواز میگیرد، تمام عمر او خوشحال و خوشبخت است. مردم تاجیک این جشن ملی را پاس می‌دارند و با سروری پیشوای معظم ملت در زمان صاحب استقلال این جشن باز از نو احیا شده و همه ساله پرشکوهتر و جالبتر در تاجیکستان عزیز قید کرده می شود. هر کسی در روز نوروز از آبادی، از تازگی خانه، از آبادی وطن و محل جشن نوروز را استقبال می‌گیرد. او همیشه همین گونه تازه و آزاده و زیبا بماند. نوروز را از این رو جشن آزادگان می‌نامند. قدم‌های نوروز مبارک باشد. تантанаҳои идонаро дар ворох мувофиқ ба русуми наврӯзӣ, пухтани сумалаку оши палав, мусобиқаҳои варзишӣ оид ба гӯштин, бандкашиву давидан, волейболу футбол ҳусни тоза бахшиданд. барномаи зебову ҷолиби бозгӯикунандаи суннату русуми неки наврӯзӣ, ифтихормандии мардум аз соҳибистиқлолии мамлакат ва эҳсоси баланди ватандӯстию ватандорӣ аз ҷониби ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳр манзури ворухиён гардид. дар ин рӯз инҷо сари дастархони наврӯзӣ суҳбатҳои гарму самимӣ ва тамошои барномаи рангини фарҳангӣ то дер гоҳ идома доштанд.